خب اعلام نتیجه دسته 75 کیلو بادی بیلدینگ. نفر ششم با شماره 374 آقای حبیب فرهادی از استان تهران. نفر پنجم با شماره 382 حمید علیپور از استان کرمانشاه. نفر چهارم با شماره 394 آقای حسین نظرپور از استان خوزستان. و اما اعلام برتر سه نفر دسته 75 بادی بیلدینگ. نفر سوم این دوره رقابت ها با شماره 388 محمد ترکزاده از استان کرمانشاه. دو ورزشکار برتر کنارم بایستید. قهرمان و نفر اول این دوره رقابت ها رو اعلام میکنم. نفر اول با شماره 385 فرامرد عزیزی و نفر دوم با شماره 398 متین کریمی، شش ورزشکار برتر دسته 75 بادی بیلدینگ. دعوت میکنم از مهمانان عزیز جهت اعطای جوایز تشریف روی استیج. خیلی ممنونم، تشکر میکنم از ورزشکاران و مهمانان عزیز. سه ورزشکار برتر حضور داشته باشن. بقیه دوستان تقاضا میکنم استیج رو ترک بفرمایید. خیلی ممنونم، تقاضا میکنم آرزوی موفقیت میکنم برای ورزشکاران برتر این دسته. استیج رو ترک بفرمایید. ورزشکاران دسته 80